مدرسه عالی ترتیبی عالی من زنگ زنگ جریوز بیدیم بیارین و ایرو خانبیان ایرو دارم آوردمش سایز رو کلین زوگو میزن زوگو خوب را اون دستی هم بسون سر کنید تا این برو کنسو بمیشیم تو سر کن یه بشید یه بید پایین پشتی ها بشید زوگو دیست آب بگشن زوگو یه چی کردی با فرقی تیش دیدرام تو من اینده چند تخم آیه بود سفیره روسیا دستش من روسیا رو پاقم آیدی نوردیم اومد و سریم اوی مورد بارون هم دید بیاید من جنو و می مدرسه شماره میزینه میستیام شد مدرسه درس شد یه بری وقتی زن اونم خیلی کنه آینه بیامون میره مدرسه دنیا خواهی برای بیا همه ازیتی کنه خوش بینام بار ازیتی بود تا نه دلش تنجی بود تا ایرون هم ای بار جلو رسیم تا یه ریاش بزنم خواه کنی قبول کنم خواستم گاز من بیارم این خاله کبرا بس کنم زاده و همشه خواستم گاز بیارم ماشی رو گیرم به مردم وایدیم بیت نمید سندی رش بیارمی یعنی نوشون رستاقیم تاسی یه ماشی جرفتی ماشی هست ایجرفتی به جنونیم سیاسه ماشی نبارم دارو همزا تحتیدی ماشي جوني بدون تخميات بخير زورو عسل من بخير تيجون زورو يصير شو اسمه شو هاي تسبيقني وشي شو بس بشي تايور جان كلام دارفه نشوف شنو بشون هيك دي سر دست میون یه کنش دفنه کار گمبول آوردم این گمبول چند ساعت پیش درست شد دلار سیگاری چرا آینه درست درست چه تو خیلی کچیلو بی درستش شد کچیلو بیرم درستش اما بعد مکمون به حامله بود من کچیلو بیرم درست کردی اما بعد مکمون به حامله بیرم Ben keçilu biri. من اصلا بیارم نمیشه دیگه ندرست کردی الان سکتی یادم نبی الان بیارم الان راست شکنون برای میگه راست چمور بسته بینار بی نخل بینش کورو یه زای پیدا کنست اول درستش کنم ساخسیبش کنم نه زیانش پیدا چه؟ بس چمدیم بی من همیتی دکتر درستی کنم بی اموزم و بی گذارم به هم تصویره آره به هم تصویره اینو بی مثلا نکش نه قولی نه کامبایی نه قولی زنی
خیلی میکنم سوزن نکنم باقی سوزن یه همه باید زابونه درمونه هی کن نه اصلا هیچ کسی نبیده پایین هم نبیده ببیجه ها ببیجه ابو دست ندارم مطمئنم استوریه من همین سنونه رسم کنید فکر نمیده ها نمیده سکان دیگه وسطه دوری باشه بعد از اصلا 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 بعدش دوتا بلندوه ستاین تا ستایی سی سقر خوشگلی اصلا همش خواهی سیرش شده رو یه گوشی سی خود داری خواهشم بیاره بشی سری گامویت مدوکسن اما اگر چه من پلاستی نبیرنی از خوبی نبیرنه یه سی تنه گره گره نبیرنی قشنگ مدوکسی درو اما همی سر خوبه نه کاری بید زمونی آقا قشنگه؟ چه قشنگه شما رو مدوکسی آیدی؟ ها سیزه همه جاش آب سیدی همه رنگی داره قرمز داره سبز داره سفید داره آبی داره زرد داره من ایرونش دیتاش آبیه اشتباهی آبیه خیلی نیه اشکالی نداره انگار ایشوری تنظیم تره واسه چی درستش چیرنم ایتسونی بی یه چیده باید میره تا نه اضاف چی باشه بمیرم من سرنجی بزنم سر اضافه ایسر بزنم اونو نخی وصلش کنم واسه چی درستش چیرنم یه را دیم دیره بی یا متا پایین تر یه چی نه او بی ایران دار مثلا چه کالایی چه زر داشته بی در فچش نمیرم قطعا تیو بیرنده واسه چه راستش چیرنم خودسه نبی دارم اسم چیو آنی چمره آناخته تبلو بدو در فره بشون قشنگ ملوس ولی بازم قشنگ نیست اصلا هرچی پیشی که نموسوش راستش چردون بی به خب بازم قشنگ کرد هر کاری که نیست هست هایت سنگی چسب به دوش دیتی های سه نکنم هرچی ایمنیمش اصلا نیست هست یه کمی از اون رجه نخه خوبه نهار چسبش بعد نهانی که راستش کنم نهانی دارم خون قشنگ صاف بذاریمش بدون هیچ نیاز دوئی حدسن تلاشی کنم خستم کردی ملا پخور دل نخواهد شد کل پخور آلو مامان بیا منه در هیمه سوی سینیوری بریم تا یه رنجا قطعی کنم تیرم
ازش تماس تا خاک میخورد تو گرم و تو خیلی سریع تا بخوای شیمونه خشک و همه هیمه بیا و هیمه نروی اگر هیمه بیسی تو خوری گرمشی چه اصلا عالی بی اگه وقتی هیمه نبو فونه خاک نه اکنون طورم نوا دارم هیمه بیا اصلا درو داشته دروش نشد تا خواست شدید براسته تونج رفتش بسم الله الرحمن الرحیم کاش بتاوق شاید بنمش اینو وندش حرام نکنه زیاد نکنه میشه اشتغال سپارچش کنم هر زاشی بزنم Alina Bonfaz, tu non ci sono stato anche mia mamma. Ma hai detto non devi fare. Hai detto un fix like asiatic.
میشه شازری کنیم یعنی چه؟ آبا فضا داده تا زیاد نکنم نه سیماسه میشه میدوس نزید چه آمازان شده زنو نزا شده زنو هانجی بینش تو میستد زوری ما كبيرة مش تعرف إيه ميلها صار مضخة وراش بيا الناس شغلته ليس لما يصبوا شرش لأن ناقة بنشوف الناس وشو بس يعني كنا بارستاش كنت صنعي دوت صنعي إتسنا صنعي نونو بخضام النونو بروح خلنا يكلم من برو لا براش بيا شو ما نريد سانی تری برای وده سانی من عودانی کنیم شو بارون چیسته؟ آن زورا نیکی
دستمون گرمه. الهی شکر خداوند بارون، الهی شکر، الهی شکر لی رحمت. سرد بزن. موشی خونه داره. خونه آجوری داره. چند تا خونه آجوری داره؟ چند تا؟ نه تو بگو چند. تو باید بگی، دست نه. ها؟ تو باید بگی. 8 تا. خب بشما. 1 2 از دستم شروع کنه بشما. از ایره تموم شد و از ایره شروع کنه. 1 از ایره شروع کنه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 8 تا بیرون. 8 تا. یه انگشت تبردا. پس میکنم. موشی خونه داره. خونه آجوری داره. موشی چند تا خونه داره؟ 15 تا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. یه انگشت تبردا. موشی خونه داره. خونه ماما الان بگو. بگو. موشی خونه داره. خونه یه آجوری داره. موشی چند تا خونه آجوری داره؟ چند تا؟ این 3 تا. بشما. یک دو نه از دارم میخواد تقلب کنی. ایره که داره ای بو 1 2 3. حالا بشما. از ایره بشما. موشی کن. بگو موشی. از دیرا ها بگو موشی. موشی خونه داره. خونه آجوری داره. موشی چند تا خونه آجوری داره؟ خیلی بشناسه. چند تا؟ ماما ها بشه کجا رسیدن جرم دوباره زدن یه روز تا. خب بشمار. 1 2 3 نه قربونت برم وقتی ایره تموم بی باید ایره شروع بگو. 1 2 3. 1 2 3 آفرین. حالا از این شروع کن. از یه انگشت من شروع کن. 1 یه تا چیده بازیه. یه انگشت تنه. کوچک یو انگشت داری؟ بلند قشنگ مرتب. یعنی فکرت الان داخل کلاسی. این انگشت چیه؟ کوچک این انگشت چیه؟ میانه این انگشت شری انگشتری. این میانه این اشاره و این. شست. آفرین. حالا یه سوال دیگه باید بپرسم. حالا باید تایو دونه شده انگشته نخه دونی. حالا باید تایو خواهید سنه؟ شست اشاره میانه انگشتری رشته من. البته هلا تا چند بلدی بشموری کت دو. تا چند تری بشموری معلم یاد دام. نه اینطور باست. 3 تا داریم. علی خانم 3 تا داریم. 2 تا بیاروشی بود چند؟ 3 به علاوه 2 2 تا بود چند تا؟ بود چند تا؟ 4 این چند تا بود اینا؟ 1 2 3 4 5 خب چند تا بود بیره؟ 5 تا آفرین. حالا 4 تا داری؟ یه دونه بیاروشی بود چند؟ 4 بشمار من چند تا؟ دست منه بشمار. 1 2 3 4 5 تا آفرین. حالا 5 تا داریم. 5 تا هم به اضافهش کنیم بود چند تا؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 آفرین. حالا 4 تا داریم.
4 تا بیاد روش میشه چند تا؟ چند تا میشه اینا؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 تا. آفرین. حالا یه چی بیاد 5 تا داریم، 2 تاشو برمیداریم، الان میشن چند تا؟ 3 تا. آفرین. حالا 10 تا داریم، 6 تاشو برداریم، چند تا واسه؟ بشو. 1 2 3 4 تا. آفرین. خب ببینم چه سوالی، چه سوره ای زدی در حفظ شدی داخل مدرسه؟ فرج. بخونش. بسم الله الرحمن الرحیم. سوره فرج. فلق. بگو فلق. خب بگو. خودمشه بگو. خب باشه فلق. خب بگو. خب بگو ازم بخونش. بسم الله الرحمن الرحیم. فیاد نمره کلن. قل اعوذ برب. قل نه. اعوذ برب فلق. سوره اینه بگرد بیرون. سوره چه؟ سوره فرج. خب فرج. خب بگو. بسم الله الرحمن الرحیم. سوره فرج. اللهم کل ولی که الحجت. دعای فرج. اسمش دعای فرج. دعای فرج. خب بخونش. بسم الله الرحمن الرحیم. سوره فرج. چرا نیست که بگویم خودش سوره؟ تانه دار بگو ها. اللهم صل علی اللهم کل ولی که اللهم كل وليك الحجة بالأسع صلواتك على آبائه في هذا الساعة وفي كل ساعة وليا وآفزا وقائدا وناصر و دلیل ودليلا و اینا وأين خب حتی تسكن والركعة وتمتع وتعتبر برحمتك يا رحمة الراحمين. به رحمتك یا ارحم الراحمین. حالا یه شعری هم بخون چی یاد رفته بود؟ شعر زمستون بخون. زمستون فصل گرد و بارون هوا شده خیلی سرد روی زمین پر از برگ. خب حرف منو بده گوش لباس گرمی بپوش وقتی میاد زمستون شال و کلاه و پانتو بپوش و بیرون برو. آفرین تو چقدر فرشته خوبیه. حالا دوباره دتی یادتو به خانم معلم. من ها 6 تا شعر بلدم. چنه بخونش. با زمستونم هسته. خب بدون زمستون یکی دشه بخون. الان زمستون الان خوندی یکی ده بخون. 6 تا بلد. 6 تا بلدم زمستونم بلد. خب بخونش. بخونش. سب تا اسمشونو